صد جان و دل فدای، صد جان و دل فدای یک مدعای مادر. فتح و کشایی شارد دست دعای مادر. بشنید گر صدایم دنیای سخت گوشان، انگیزه است شاید از الله های مادر. گر شعرک سرودم از بود و از نبودم، در طینتم سرشته ساز و نوای مادر. آغاز آفرینش در رحم اوست، زین رو صد داستان براید از یک هجای مادر. من یک نفس نباشم به یاد ذات قدسش، از سر سپردگانم جانم فدای مادر. از ثروت و ز شهرت گر بر فلک زنم سر، تعظیم میکنم باز، تعظیم میکنم باز در پیش پای مادر. خیره بران کسانم کس خویشتن رضایند، یک بار نشنیده حرف رضای مادر. غافل از آن که خورشید از شرق بر نخیزد، باشد طلوعگاهش از خاک جای مادر. گردون صفا ندارد، گردون صفا ندارد، چشمش ضیا ندارد، گر در زمین نباشد نور و ضیای مادر. دنیا بقا ندارد اما برغم صد مرگ، باشد بقای عالم محض بقای مادر. ماند زمین ز سیران افلاک هم ز دوران، گر یک نفس نجمد دست سخای مادر. دنیا چی نارسا بود، دنیا چی نارسا بود، هستی چی ناسزا بود، خلاق گر نمی بود مهر رسای مادر. مادر تابد زمین پهنا، تابد زمین پهنا چون دشت خشکساره، اشک اگر نریزد اندر نگاه مادر. یک اختر نرخشد در طاق چرخ مینو، به شعله نگاه طالع نمای مادر. به انتهاست دنیا از آنکه سوی نیکی هیچ انتها ندارد، هیچ ابتدای مادر. مادر دوستان عزیز، این بود غزل از استاد بزرگ، از استاد زنده یاد استاد لایق شیرالی، و قرائتش ساختم کمینه کمترین اسماعیل جمعیف و نوار بردار دوست عزیز من اهل دین جان. تا نوارهای نوبتی میگویم خداحافظ.